رفیق من، ما وایسادیم تو رفتی، ما نخوندیم تو خوندی، ما عین یه جزیره بیکس موندیم، تو با همه کس جون تو عذاب کشیدی. آخرش چی شد؟ تو اونجا نشستی و ما اینجا. من تو کار درستی کردی. اگه یه مشتریدم دزدی کنه خب دزدیه دیگه. حرفم که میزنی میگن حالیت نی. بابا اگه حالیمون نی تقصیری نداریم، کسی حالیمون کرده که ما جفتک زدیم؟ بابا پا رفیقمی، نوکرتم، تا جونم دارم پاد وای میستم واسه اینکه آدمی. اما دیگه منم سرکوف نزن، کار تو هم که کمتر از ما نیست که. دنیای این روزای من هم قد تن پوشم شده، انقدر دورم از تو که دنیا فراموشم شده. دنیای این روزای من درگیر تنهایی شده، تنها مدارا میکنی، دنیا عجب جایی شده. هر شب تو رویای خودم آغوش تو تن میکنم، آینده این خونه رو با شب روشن میکنم. هر شب تو رویای خودم آغوش تو تن میکنم، آینده این خونه رو با شب روشن میکنم. من کسی رو جلوم ندیدم که خودم رو ور کردم. اگه قرار باشه چیزی داشته باشم بدم فاتی رو خوشحال کنه، نوکرشم هستم. اگه عملی شدم عملیم کردن. ما که سواد درست حسابی نریم، نمیدونیم از کجا میخوریم. تو میگی دزدی خوبه؟ نه داداش، خلافه. منم تو گوشم نمیره که تو بگی این بهتره. قدرت، اگه من زپرتی شدم حقم نبود. اگه این زن نبود تا حالا 10 دفعه تو خماری خودم راحت کرده بودم. خیال میکنید که چی؟ من 2 دستی این زندگیمو چسبیدم؟ خیال میکنید فکرم دیگه ازم پریده؟ نه، به امام حسین بالا من میدونم، پایینم هم میدونم. قصه برم داشته. قصه من که تو نی، همش شده التماس. گور پدر نشگی بعد التماس. در حسرت فردای تو تقویممو پر میکنم، هر روز این تنهایی و فردا تصور میکنم. هم سنگ این روزای من حتی شبم تاریک نیست، اینجا به جز دوری تو چیزی به من نزدیک نیست. هر شب تو رویای خودم آغوش تو تن میکنم، آینده این خونه رو با شب روشن میکنم. هر شب تو رویای خودم آغوش تو تن میکنم، آینده این خونه رو با شب روشن میکنم.